دیگر هرگز نمی خواهم که عشقی رفته برگردد. صدای عشق جانسوزم به مثل شیشه برگردد. دیگر هرگز نمی خواهم شوم آواره درد. دوباره بی وفای من درون سینه برگردد. رفتم اما قسم به دلی شکستم، هزاران دل را خواهم شکست. گناهش برگردن کسی که دلم را شکست. ای بی وفای من، ای بی وفای من، این همه باد و نبادم را تو از من برده. با اون محبتی که در دلم انداخته بودی. از اون روزی که تو را من دوست داشتم، صدای تلخ من با گفتن این سخنها وجودم را می سوزاند. من در زندگیم 3 خطا کردم. شناختم، باور کردم و امید کردم. یک کار نادرست کردم. تو را من دوست داشتم. هر شب به ستاره ها می گفتم که یادم را در دلش زنده سازید. چی تلخ بی صدا فریاد می زنند و می گویند که او دیگر بر آسمان نگاه نمی کند. فاطمه، تو این را می دانی که اشک گاهی از لبخند با ارزش تر است. چون لبخند را می توانی برای هر کس هدیه کنی، اما اشک را برای کسی می ریزانی که نمی خواهی که او را از دستت بدهی. یکی گفت چه دنیای بدی حتی گل خار دارد، اما دیگری گفت چه دنیای خوبی حتی خار گل دارد. اما من می گویم که چه دنیای عجیبی که هر یک انسان به خودش درد دارد. من می دانم که تو تنها یک گناه داری که مرا تنها و تنها دوست داشتن نتوانستی و خلاص. نصیبم از فلک تنها علم بود. زی عمری بی وفا یک رحم ستم بود. نبود آسودگی در سرنوشتم. همه غم بود، همه غم بود، همه غم. من هیچ وقت از کتاب زندگیم خسته نشدم. تا چند توانستم مبارزه بردم. اما از آن روزی که تو را به زندگیم دادم، حتی او را نیز از من گرفتی. فراموش نمی کنم که تو هیچگاه به قدر عشق من نرسیدی، اما تو این را نیز فراموش مکن که هیچ کس به قدر عشق تو نخواهد رسید. و من امروز از انسان‌ها یک خواهش دارم. هیچ وقت دوست ندارید و اگر دوست داشتید در زندگی یک چیز را احتیاط کنید: قلبی که دوستش دارید و قلبی که دوستتان می‌دارد، زیرا اینها زود می‌رنجند. بابوجونو رمشید